سلام، 9 خرداد ماه 1404 جمعه. این هم برنده قرعه کشیمون جناب آقای قاسمی که از خودمون خرید داشتن. این هم مرغ عشق زیبا تقدیمشون کردیم امروز. و حالا برای اون دوستانی هم که مسئله پیش اومده بود چجوری مسیرهای بیرون اصفهان تحویل میدید، یک ساعت هم حدوداً ما تا اونجایی که حالا میتونستیم آوردیم براشون. و این که دوستان حالا این مسئله رو که گفتم ما کلا تحویل بیرون از اصفهان ندارم، کسایی که خرید میخوان حضوری انجام بدن داخل اصفهان تقدیمشون میکنیم. انشالله که مبارکت باشه و پرخیر و برکت باشه. شما خواهش میکنم.